در خمار مادرم، در خیالم نقش بسته روزگاری مادرم. خنده های و دیده های انتظاری مادرم. حول روبه گاو دوشی پختن خوراک خوب، نانپزی و سوختن دیدار زاری مادرم. خرمن پاک و بی دردم انتظاری باد خوش، سوختم هر ساعتی عمر از خماری مادرم. شعر و آهنگ دلم از شیر پاک مادر است، قطره باشم اگر از چشم ساری مادرم. من پریشان و پشیمان و پرارمانم کنون، بودم و اما نبودم در کنار مادرم. همچو باران بشیدت از پریشانی حال، گریه کردم به سکوت روی مزار مادرم. گر ز غمهایش بمیرم گفت محکم پر بسوز، گور ساز جسم من را در کنار مادرم.